بالام جان، این روزا سخت مشغول زدودن غبارهام از گوشه گوشه دلم، ذهنم، خونم. یه دستمال آبی برداشتم و افتادم به جون شیشه ها، از شیشه قاب کهنه پدر بزرگ تا شیشه عینک دلم، و قاب پنجره ها رو انگاری خالی کردم از حجاب فاصله. دیگه آسمون انگاری بی واسطه وسط اتاقمو وول وول میخوره. اینقدر سابیدم و شستم که ناخون سالم به اون انگشتایی کشیدم که یه روزی اون همه دوستشون داشتی نمونده. شده عین دست رخشورهای خجل لای کوچه پس کوچه های محله گازرگاه. با دلواپسی هر سالم این بار عدس خیسوندم و هی پس و پیش میرم و مادرانه ناز و نوازششون میکنم. از تو چه پنهون؟ پنهونی منتشون میکشم که تو رو خدا رو سفیدم کنید و برا پا سفره 7 سین سرتون بلند و سبز باشه که مبادا بگن فلانی سبز به دستش سبز نمیشه. تو که میدونی بالام، تو که باور داری من دستام هنوز اینقدر نخشکیده، مگه نه؟ هیچ میدونی چی هستم بالا من هنوز مثل همون وقتام، هنوز شوق رخت نو به دلم هست و سفره 7 سین، بوی اسکناس تا نخورده، لباس آب نخورده، تخم مرغای رنگ شده بیبی که با پوست پیاز و همیشه بهار رنگشون میکرد. هنوز دلم میخواد دستم رو بدم به دل دستای بابا و بین اون همه ماهی قرمز بگردم و توپلیس دومه ها رو سوا کنم. یه ماهی که ماه باشه، با همه ماهی های قرمز فرق داشته باشه، اینقدر فرق داشته باشه که هر روز دل نگرانش از خواب بیدار شم و برم سراغ تنگ بلور که مبادا کج کجی شنا کنه. هنوز دستام منتظر دستای بابا جونه که از لای قرآن در بیاد و توش عیدی من جا خوش کرده باشه. میدونم بالا، میدونم دنیا عوض شده، میدونم اینقدر قد کشیدم که نباید هوس خروس قندی کنم و آجیر، اما دل دیگه حرف که حالیش نیست. یه وقتایی بچه میشه، اونم این روزا دلش هوایی میشه و بهار بست. نمیدونم تو خونه های دیگه چه خبره، اما من بازم مثل هر سال خونه تکونی کردم، مثل هر سال منتظر بهارم، منتظر یه فصل نو، یه روز نو که شاید حالم و احوالم و نو کن و حالی به حالیم کنه. بازم دیوان حافظم رو از روی تاقچه برداشتم، بازم لای قرآن اسکلاس تا نخورده گذاشتم، بازم 7 سین ردیف کردم که مبادا یک گوشه کارم بلنگه. هی بالام هی، تو که نیستی بهارم دلش میگیره و همه ترسم اینه که عمو نوروز یادش بره سری به خونه دل ما بزنه. قربون قد و بالات برم بالا، من قدم رو تخم چشام بذار و من و سنبل و سیب و سنجد و سماق و سبزم رو منتظر نگذار که تو دل هممون سیر و سرکه بجوشه. بهار وقتی بهاره که بوی تو رو داره، بالا باور کن. یا مقلب القلوب والابصار، یا مدبر اللیل والنهار، یا محول الحول والاحوال، حول حالنا الی احسن الحال. عیدت مبارک بالا من.